The handcuff is quicker than the eye. سلام، من زهرای صفی هستم از English Daily Podcast. قراره با هم ریدینگ The handcuff is quicker than the eye رو بخونیم. Slippery Eddie, the infamous pickpocket, was back at work and every detective had to be especially vigilant. Infamous یعنی بدنام. Pickpocket جیببر. Detective کاراگاه. Vigilant تیزبین، هوشیار. اسلیپری جیببر بدنام برگشته بود سر کار و هر کاراگاهی مجبور بود که به طور خاص هوشیار و تیزبین باشه. Eddie's technique was to jostle a victim toward a confederate who would then slip the man's wallet out of his back pocket while Eddie was stammering an apology to the confused dupe. Jostle. دقت کنید که حرف تی این کلمه خونده نمیشه. Jostle یعنی تنه زدن. Victim قربانی. Confederate همدست، معمولاً تو کار خلاف. Wallet کیف پول مردانه. Stammer لکنت داشتن، با لکنت صحبت کردن. Apology عذرخواهی. Confused گیج، منگ. Dupe فریب خورده یا آدمی که طعمه است، در واقع توی عملیات خلاف. تکنیک ادی در واقع این بود که به قربانی تنه بزنه و پلش بده در واقع سمت همدستش که اونم یواشکی از تو جیبش کیف پول اونو در بیاره، در حالی که ادی داشته با لکنت عذرخواهی میکرده از اون در واقع آدم فریب خورده گیج. Within a week, the incipient crime wave came to an end when a slippery Eddie inadvertently chose the chief of police for his victim. Within بعدش هم بازه زمانی میاد، یعنی ظرفه، در مدت. Incipient یعنی just beginning، دقیقاً در ابتدا. Come to an end به پایان خود نزدیک شدن، به پایان رسیدن. Inadvertently غیر عمدی، سهواً. ظرف یه هفته آغاز یا تازه شروع موج جرم و جنایت داشت به پایان خودش میرسید. اسلیپری به طور غیر عمدی انتخاب کرد که قربانیش رئیس پلیس باشه. Although Eddie loathes Sing Sing, it's his permanent address now. Loathe متنفر بودن، بیزار بودن. سینگ سینگ اسم یه زندان بدنام هست در آمریکا. Permanent دائمی. اگرچه ادی متنفر بود از این که سینگ سینگ آدرس دائمیش باشه. The handcuff is quicker than the eye. داستان دستبند سریعتر از چشم هست رو خوندیم. اگه براتون مفید بوده چنل انگلیش دیلی پادکست رو در شبکه‌های اجتماعی یوتیوب، اینستاگرام و تلگرام فالو کنید.